فعلا که مناسب ندیدم بخوام ازش شکایت کنم، چون نیکان مسئولیتشو به عهده گرفته و گفته که دیگه اون هیچ وقت تو رو اذیت نمیکنه. نه برادرش واقع، اون حرف کسی رو گوش نمیده. هر کاری که میخواد و انجام میده. اون خیلی آدم خودسریه. آره حق با توه، اما خب کلی دلایل دیگه هم داره. دلم برای رحیم بیچاره میسوزه. دلتون میسوزه؟ برای چی باید دلتون براش بسوزه؟ تمام زندگیش پر از محرومیت بوده. مادرش تو بچگیش فوت کرد. پدرشم مشغول کار و کاسبیش بود. هیچ کسی هم نبود که مراقبش باشه و دوستش داشته باشه و بهش محبت کنه. به خاطر همین تمام عمرش تنها بوده.